نزدیک به 2 ساله یک شب خواب راحت نداشتم. یادم نمیاد آخرین وعده ناهاری که گرم و به موقع خوردم کی بوده. از وقتی بچم دنیا اومده خیلی از روتین زندگیم تحت تاثیر قرار گرفته. خیلی از روزها عصبانی میشم، به شدت خشمگین میشم یا خیلی ناراحتم. من میخوام در مورد خشمگینی و ناراحتی مامانا صحبت بکنم. علتهایی رو که باعث میشه یک مادر یا یک پدری که شرایط نگهداری بچه رو داره در موردش صحبت کنم و با هم ببینیم آیا ما حق داریم مثلا عصبانی بشیم، حق داریم ناراحت باشیم. وقتی یه نوزاد به خونه ما میاد حس شادی و لذت همراهش هست. چی میشه که ما احساسهای متناقض دیگه ای رو هم تجربه میکنیم؟ آیا حق داریم عصبانی بشیم؟ من علتهایی که باعث خشمگین شدن ما مامان ها میشه رو تقسیم بندی کردم و تو 4 گروه قرار دادم. اولین علتها در مورد بچه ها هستش، یعنی اینکه آیا اون فرزندی که دنیا اومده نوزاد ما بچه اولمونه یا فرزند دوم سوم ما هستش. خب یه قسمت واسه خود نوزاده، مشکلاتی که باعث عصبانیت و خشمگینی ما میشه. مثلا اگر نوزاد ما در کتگوری بچه های سخت باشه، بچه های ناسازگار باشه، یعنی اینکه تغذیه و خوابش به موقع و خوب نیست، خیلی راحت نیست، خب این یه علتی هست که ما عصبانی بشیم، ما خشمگین بشیم. علت دیگه بقیه بچه ها هستن. اگه نوزاد ما فرزند دوم یا سوم ما هست، بچه های قبلی ما مشکلاتی با اونها داریم، مشکلات تربیتی، مشکلات درسی، بهانه‌گیری بچه ها، دعوا و درگیریشون با هم دیگه. اینها هم میتونه علتی باشه برای اینکه ما طی روز عصبانیت رو تجربه کنیم. موضوع بعدی خودمون هستیم. علتهایی که توی خودمون وجود داره و باعث میشه که ما عصبانی بشیم یا ناراحت بشیم طی روز. قسمت اولش تحت تأثیر به دنیا اومدن نوزادمون هست. وقتی یه نوزادی توی خونه میاد 3 هیته رو تحت تأثیر قرار میده. اولیش خواب مادره، دومی استراحت مادره و سومی تغذیه مادره. خیلی وقتا مراجعین من میگن که ما ساعتها گرسنه ایم و وقت نمی کنیم که یه تایمی خالی باشه، یه تایمی رو پیدا بکنیم و بریم سر فرصت غذا بخوریم. پس این 3 هیته تحت تاثیر قرار میگیره و هر کدومش به تنهایی میتونه علت خشمگین شدن ما باشه و اون آستانه تحمل ما رو میاره پایین. قسمت بعدی که باز در مورد خودمون هست مسائل روانشناختیه. شاید قبل از اینکه ما مادر بشیم مشکلاتی مثل افسردگی، اضطراب یا انواع وسواس‌ها، وسواس شستشو، وسواس فکری داشتیم یا احساس تنهایی داریم یا نگرانی‌ها و ترس‌های زیادی داریم. خب اینها خودشون روی ما فشار دارن میارن. بعد دیگه میخوایم یه بچه‌ای رو هم بزرگ بکنیم یا مادر 2 تا 3 تا بچه هم باشیم. اینها هم باعث میشن که ما تحملمون کم بشه و تحت فشار بیشتری باشیم. قسمت بعدی که باز مرتبط به خودمون میشه مسائل جسمی هست. بیماری هایی که ما داریم مثل کمخونی، مثل کمبود ویتامین ها یا بیماری های جسمی یا دردی اگر داریم تحمل میکنیم. اینها هم آستانه تحمل رو پایین میارن و باعث میشه ما بیشتر طی روز خشمگین بشیم. و مورد بعدی که باز در مورد خودمون هست مسائل شغلیمون هست. اگر شغل ما، کارمون جوری هستش که به خاطر بچه دار شدنمون نمیتونیم مرخصی بگیریم، نمیتونیم از کارمون فاصله بگیریم برای چند ماه یا 1-2 سال و کنار بچه‌مون باشیم، مجبوریم از خونه پارت تایم اون کار رو انجام بدیم یا بریم از خونه بیرون برای اون کار. این هم داره فشاری به ما میاره و باعث میشه که آستانه تحمل ما بیاد پایین. علت بعدی که باعث عصبانیت ما میتونه باشه و آستانه تحملمون رو پایین میاره مسائلی هستش که توی خونه اتفاق میفته. این هم 2 قسمت داره. یه قسمتش میشه کارها و فعالیت هایی که تو خونه باید انجام بشه. یعنی یه سری کارهایی که باید تو آشپزخونه صورت بگیره، شستن ظروف، مرتب کردن کابینت ها، غذا پختن و یک قسمتی از کارها و مسئولیت هایی که باید توی خونه انجام بشه مثل نظم و ترتیب و جارو و گردگیری و مرتب کردن کمدها، شستشوی لباسها، اتو کردن اونها. خب قسمت بعدی که توی خونه هست و اگر اونجا هم مشکل باشه ما تحت تاثیر قرار میگیریم و عصبانی میشیم، خشمگین میشیم، مسائل مالی خونه هستش. اون هم فشار و بار احساسی و عاطفی زیادی میتونه به ما وارد بکنه. و قسمت آخر
طبقه بندی که خود من انجام دادم البته میشه موضوع و مشکلاتی که با همسرمون داریم. اینجا یه توضیحی بدم. یه دسته از همسران همکاری میکنن به علتهای مختلف، یا آموزش دیدن تو خانواده‌ای که هستن، یا خودشون مدلشون کرکترشون اینه که دوست دارن همکاری بکنن، مسئولیت ها رو زنونه مردونه نمیکنن. یا ما توی شهری یا کشوری داریم زندگی میکنیم که به مردها آموزش داده شده و از اونها میخوان که همپای خانومشون همکاری بکنن. یا بعضی از آقایون هستن که اصلا باورهاشون این هست که نه، بعضی از کارها، بعضی از مسئولیت‌ها کاملا زنون است، نگهداری و فرزند پروری کاملا زنون است و به ما ارتباطی نداره. حتی شاید اینها تو کشوری باشن که آموزش هم دیدن. پس به باور آقایون هم مرتبط هست که همکاری میکنن یا نه. و موضوع خیلی مهم، شرایط کاری آقایون هستش. بعضی از باباها هم باور دارن، هم دوست دارن همکاری بکنن، هم آموزش دیدن، ولی واقعا تایم کاری زیادی که دارن یا مسئولیت سنگینی که دارن در توانشون نیست. یعنی نه وقتشو دارن، نه میتونن که برای نگهداری از بچه ها همکاری بکنن با ما. بقیه مواردی که در این هیته قرار داده، اولیش میشه تنش‌ها و اختلاف نظرهایی که با همسرمون داریم. یعنی قبل از این که ما صاحب بچه بشیم یه اختلاف نظرهایی داریم که خیلی هم طبیعیه، همه زن و شوهران با هم دیگه اختلاف نظرها رو دارن. اگر میزان اینها زیاده و متعدد هست، بعد از اینکه بچه دار میشیم تحت تاثیر اومدن اون بچه این اختلافات بیشتر خواهد شد. خب اینها هم علتی میشه برای عصبانی بودن و خشمگین تر شدن ما مامان ها. موضوع بعدی که باز مرتبط با همسرامون هست اینی که اونها چقدر همدلی کردن، درک کردن یا حمایت کردن و بلدن. شاید همسری اصلا تایم نداره که بخواد کمک بکنه تو نگهداری، ولی مدل صحبت کردنش، مدل پیامی که به ما میده، مدل شنیدنش به ما این احساس رو میده که خب متوجه است که چقدر من خستم، متوجه است که مسئولیت بچه داری سنگینه، درک میکنه منو، همدلی داره با من انجام میده. خب اینم اگر انجام نشه پس داره فشار زیادی به ما مامانا وارد میکنه. و مورد آخر در این هیته این هستش که همسر ما چقدر نیازهای ما رو میشناسه. یعنی یک آقا چقدر میشناسه و میدونه که خانومش خصوصا زمانی که زایمان کرده یا نوزادی داره یا 2 تا 3 تا بچه پشت سر هم با فاصله کم داره، نیازهاش چیا هستش، چقدر به نیازهای ما توجه میکنه. منظورم نیازهای روحی، روانی و عاطفی هستش. اگر به نیازهای ما واقف نباشه، شناخت نداشته باشه و اونها رو جواب نده، این هم میتونه موضوعی باشه برای خشمگین شدن ما. خب میبینید که کلی علت وجود داره برای اینکه من و شما وقتی 1، 2 یا چند تا فرزند داریم عصبانی باشیم طی روز. پس با اون احساس گناهه صحبت بکنید، گفتگوی درونی مثبت داشته باشید و به خودتون حق بدید که گاهی وقتا، بعضی روزا، بعضی از شرایط جوری هستن که ما مامانا رو تحت تاثیر قرار میدن و ما اجازه داریم که عصبانی بشیم. عصبانیت یک حسه. منظورم پرخاشگری نیست، منظورم رفتار ناشی از عصبانیت نیست. در مورد حس عصبانیت، حس خشمگینی داریم صحبت میکنیم یا ناراحت شدن. پس این احساس ها طبیعی هست و این همه فشار رو یه مادر میتونه تحمل بکنه. و اما مثل همه ویدیوهای من بریم سراغ راهکار. خب چیکار بکنیم که مادر خشمگینی نباشیم یا کمتر عصبانی بشیم؟ اولین مورد اینه که مواردی رو که گفتم رو خوب بهش دقت بکنیم و شناسایی بکنیم. موضوعهایی که داره منو عصبانی میکنه چند موردن، حتما اونها رو روی کاغذ بنویسیم، لیست کنیم. قدم دوم اینه که با همسرمون در مورد لیستی که تهیه کردیم صحبت بکنیم، ازش کمک بخوایم. حتی اگه تو گروه آقایونی که به ما کمک میکنن نیست، به هر علتی باهاش هم فکری بکنیم و ازش کمک بخوایم. شاید فکر خوبی به ذهنش برسه، شاید وقتی متوجه بشه که اینقدر فشار روی ما هست یه تایمی رو بتونه خالی بکنه و همکاری بکنه. قدم سوم اینه که رو افکار خودمون کار بکنیم. گاهی وقتا ما مامانا، چیزی که تو مراجعینم زیاد میبینم اینه که فکر میکنیم وقتی که 1، 2 تا یا چند تا فرزند هم داریم باز هم باید خونمون مثل قبل مرتب باشه، غذامون سر ساعت آماده باشه، ظرف نشسته نداشته باشیم، لباس اتو نکرده نداشته باشیم. این خیلی فکر اشتباهیه و داره به ما آسیب میزنه. شاید داره از کمالگرایی یا پرفکشنیستی ما میاد.
پس نیاز هستش که رو افکار خودمون تغییر ایجاد بکنیم. من همیشه به مراجعینم میگم خونه‌ای که بچه داره باید متفاوت باشه از خونه‌ای که بچه‌هاش حالا یا بزرگ شدن، نوجوان هستن یا بچه‌ای توش نیست. یه کار دیگه‌ای که میتونیم بکنیم و میزان خشم و عصبانیتمون رو کمتر بکنیم اینه که با همسرمون همفکری بکنیم. ببینیم منابع حمایتی یا منابع مالی ما برای اینکه فشار رو از روی خودمون برداریم چیا هستن. مثلا اگه دوستی، فامیلی، اقوامی نزدیک ما هست، ما میتونیم ازشون کمک بگیریم در هفته یه تایم کوتاهی رو بیان و به ما کمک بکنن، همکاری بکنن. اگر کسی رو نداریم، تازه به یه شهری رفتیم، تازه به یه کشور جدیدی رفتیم و اونجا تنها هستیم، هنوز دوست و آشنایی نداریم، از منابع مالیمون کمک بگیریم. یعنی اینکه از حقوقمون، از درآمدمون برای آرامشمون هزینه بکنیم. و مورد بعدی اینه که یادمون باشه مثل قبل که تفریح و سرگرمی و مهمونی و پارک رفتن و مسافرت جزئی از زندگیمون بوده، که البته امیدوارم بوده باشه، الان هم گاهی سراغ تفریح و سرگرمی بریم. تفریح و سرگرمی تحقیقات جهانی نشون میده که مثل سوپاپ اطمینان زودپز برای آدم ها عمل میکنن. یعنی آستانه تحمل ما رو بالاتر میبرن. پس یک نیاز هست و حواسمون بهش باشه. و آخرین مورد و پیشنهادی که دارم اینه که با گفتگوهای مثبت درونی حال خودمون رو خوب کنیم. یه چیزی شبیه این که قرار نیست این شرایط همیشگی باشه. بچه‌های من بزرگتر میشن یا فرزند من بزرگتر میشه و مسائلش فرق میکنه. مثلا دیگه نیاز نیستش که من شبها بیدار بشم برای شیر دادن به فرزندم. دیگه نیاز نیستش که تایم ناهار اون از من جدا باشه یا غذای اون مدل خاصی باشه. پس ما میتونیم یه تایمی رو با هم دیگه بشینیم ناهار بخوریم یا تایم خوابمون و روتینمون به قبل تقریبا برمیگرده. خب طی ویدیو یه قسمتی خدمتتون عرض کردم که یکی از علتهایی که باعث عصبانیت و خشم میشه اینه که همسرمون نیازهای ما رو ندونه. ویدیویی که داره بهتون پیشنهاد میشه رو حتما ببینید. من تو این ویدیو کامل بررسی کردم نیازهای زنان و مردان رو و توضیح مفصل و جامعی گفتم.